خانم بفرما کارا هر جا این لباس İnşallah. چهار بدن چهار بالا داشته داده شمده سامان باشیه گوشی کار باشه در بسیار مقاوی بفرد Can. Yavaş yavaş gezdim meşede.
ظرف غذا بیا فریزری مافت بری بیا آدرسی var. Aha. خیلی چیزا خوشمزه است. برای انواع مانتوی بهاری توانید مانتو گوش توانید مانتو توانید حراج انواع مانتوی بهاری توانید عمل آقا فقط جذب بند دار تو بیا بیا راجع اینو سر کاره اینو چند داره خانه
میدان محمدیه. مسافرین محترم جهت تعیین ایستگاه میدان محمدیه